یه لحظه تصور کن زیر خاکای ایران یه گنج خوابیده باشه. یه گنج واقعی که میتونه آینده کل کشور رو زیر و رو کنه. همین چند وقت پیش ایران موفق شد یکی از بزرگترین منابع گازی تاریخ خودش رو کشف کنه. میدانی به اسم خیام با یه عدد باور نکردنی. 260 میلیارد متر مکعب گاز طبیعی. این فقط یه عدد نیست. این یعنی یه منبع عظیم انرژی که اگه درست ازش استفاده بشه میتونه سرنوشت خیلی از چیزا رو تغییر بده. توی این میدان گازی اونقدر گاز خوابیده که میتونه برای دهه‌ها برق و گرمای میلیون‌ها نفر رو تامین کنه. تازه این فقط بخش کوچیکشه. خیلی ها میگن این کشف میتونه تبدیل به یه برگ برنده اقتصادی در ایران بشه. چون فقط گاز نیست. این یعنی پول، صادرات، شغل و حتی قدرت بیشتر تو منطقه. حالا چند تا سوال اینجاست. این میدان دقیقاً کجاست؟ کی کشفش کرده؟ چرا اینقدر مهمه؟ و آیا واقعاً میتونه ایران رو متحول کنه یا فقط یه عدد روی کاغذه؟ برای فهمیدن کامل این ماجرا فقط کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنید و تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. شاید برات جالب باشه بدونی این میدان گازی عظیم درست کنار یکی از استراتژیک ترین نقاط ایران خوابیده. میدان خیام توی جنوب کشور و درست کنار جزیره زیبای قشم کشف شده. جایی که خلیج فارس نفت و گاز و مسیرهای تجاری بین‌المللی رو به هم وصل میکنه. این منطقه دقیقاً در استان هرمزگان قرار داره. یعنی جایی که همیشه توی نقشه انرژی ایران نقش کلیدی داشته. میدان خیام نه از نظر مرزی با کشورهای دیگه مشترکه و نه بخشی از میدان بین‌المللیه. این یعنی ایران 100% صاحب این گنجه. این منطقه نه تنها از نظر گازی مهمه بلکه امنیتش هم بالاست. چون داخل مرزهای کامل ایرانه و ریسک دعوای مالکیت نداره. جالبه بدونی که این منطقه در نزدیکی یکی از پرترددترین آبراهای جهان هم هست. تنگه هرمز. از نظر اقتصادی یعنی دسترسی آسون به دریاها و حتی انتقال گاز و تجهیزات با هزینه کمتر. این موقعیت میدان خیام رو تبدیل کرده به یکی از بهترین نقاط برای توسعه سریع و رشد. خلاصه بخوام بگم ایران یه گنج پیدا کرده، اونم درست وسط قلب انرژی جنوب کشور. تو دل میدان خیام یه گنج واقعی از گاز طبیعی خوابیده. طبق اعلام رسمی شرکت نفت فلات قاره ایران گفته شده اینجا چیزی حدود 260 میلیارد متر مکعب گاز طبیعی کشف شده. عددی که حتی وقتی با میدان‌های بزرگ دیگه مقایسش می‌کنی دهن آدم باز میمونه. فقط یه مقایسه کوچیک از این مقدار گاز میتونه برق و گرمای حدود 10 میلیون خانوار رو برای بیش از 20 سال تامین کنه. از نظر پولی اگه بخوایم بگیم با قیمت جهانی گاز حساب کنیم ارزشش بیش از 100 میلیارد دلار هستش. یعنی یه دارایی فوق سنگین که ایران به تنهایی صاحبشه. و تازه این فقط حجم کشفشه. ممکنه لایه‌های عمیق‌تری هم وجود داشته باشه که هنوز کشف نشده باشه. این گاز از نوع شیرین و سبک هستش. یعنی تصفیه‌اش و صادراتش ساده‌تره. ارزش استراتژیکش فقط مالی نیست. ایران با این میدان میتونه نقش خیلی پررنگتری تو بازار جهانی گاز بازی کنه. خلاصش این که ایران یه ثروت واقعی از دل زمین بیرون کشیده و پایه‌هاشو توی رتبه بندی جهانی در رنکینگ گاز داره بالا میبره. خیلی‌ها فکر میکنن میدان خیام همون ادامه پارس جنوبیه، ولی نه. این دوتا پروژه جداگانه و مستقلن. میدان پارس جنوبی بزرگترین میدان گازی دنیاست که ایران با قطر توی اون شریکه. اما میدان خیام کاملا توی خاک و آبهای ایران قرار داره و هیچ شریکی بینشون وجود نداره. این یعنی تمام ذخایر و سودش فقط و فقط برای ایرانه. از نظر موقعیت پارس جنوبی در خلیج فارس و نزدیک عسلوی است، ولی خیام یکم عقب‌تر و پایین‌تره در منطقه نزدیک به تنگه هرمز. و حتی یه فرق دیگه هم هست. گاز خیام از نوع شیرین و با ناخالصی کمتره، در حالی که بخشی از گاز پارس جنوبی نیاز به تسویه بیشتری داره. و حتی از نظر حجم ذخیره پارس جنوبی عظیم‌تره و ذخیره بیشتری داره. اما خیام با 260 میلیارد متر مکعب یک کشف فوق‌العاده است و چیزی که اونو نسبت به پارس جنوبی متمایزتر میکنه اینه که تمام گازاش فقط و فقط برای ایرانه. خیام یه میدان گازی تازه نفسه، بدون شریک، بدون دخالت خارجی و با ظرفیت بالا برای صادرات یا مصرف داخلی. پشت این کشف بزرگ چند تا اسم مهم وجود داره. مسئول اصلی بهره برداری از میدان گاز خیام شرکت ملی نفت ایران هستش. یکی از بزرگترین و با تجربه ترین نهادهای انرژی در خاورمیانه. این شرکت مستقیما زیر نظر وزارت نفت فعالیت میکنه و مسئول برنامه‌ریزی حفاری، توسعه و استخراج گازه. اما فقط همین نیست. توی پروژه خیام شرکت نفت فلات قاره ایران هم نقش کلیدی داره، مخصوصا در بخش عملیاتی و حفاری دریا.
از طرفی سازمان‌های پژوهشی و مهندسی مثل پژوهشگاه صنعت نفت و شرکت مهندسی و توسعه نفت هم وارد این کار شدند تا کار رو به صورت علمی و دقیق‌تر پیش ببرن. جالبه بدونی که حتی چند شرکت دانش بنیان داخلی هم توی طراحی‌ها و تجهیزات و فناوری‌های نوین حفاری هم مشارکت دارن. این یعنی میدان خیام فقط یه پروژه نیست، بلکه یه حرکت ملیه که از دل دانشگاه‌ها تا قلب صنعت نفت همه پای کار اومدن. حالا شاید از خودت بپرسی این همه گاز دقیقاً قراره به چه دردی بخوره؟ جوابش خیلی ساده است. گاز طبیعی مثل یه قلب تپنده برای صنعت، نیروگاه‌ها، خونه‌ها و حتی صادرات. با این گاز میتونیم برق تولید کنیم، کارخونه‌ها رو بچرخونیم و توی خونه‌ها برای پخت و پز و گرمایش استفادهش کنیم. تازه بخش زیادی از این نیروگاه میتونه تبدیل به گاز مایع LNG بشه و به کشورهای دیگه فروخته بشه. یعنی یه منبع درآمد دلاری بسیار سنگین برای کشور. علاوه بر اون این گاز میتونه جایگزین سوختهای آلاینده مثل گازوئیل و بنزین بشه و هوا رو تمیزتر کنه. ایران با این کشف میتونه امنیت انرژی خودش رو تا چند دهه تضمین کنه و حتی به صادرکننده اصلی گاز در منطقه تبدیل بشه. خلاصش اینه که گاز میدان خیام یعنی پول، انرژی، توسعه، اشتغال و نفس راحت برای خیلی از صنایع ایران. یک گنج واقعی زیر زمین که حالا نوبت استفاده ازش. میدان خیام فقط یک کشف نیست، یه شروعی برای چیزی که خیلی بزرگتر از اون چیزی که الان میبینیم. این میدان گازی تازه کشف شده. در همون چند بررسی اول ذخایر این معدن معادل 260 میلیارد متر مکعب گاز طبیعی بوده. خیلی از کارشناسان اعتقاد دارن که خیام تازه دروازه ورود به یه مخزن گازی خیلی گسترده تره که تا حالا شناسایی نشده. چون وقتی که لرزه‌نگارها و نقشه‌برداری‌های زیرزمینی بررسی شد، نقاط دیگه‌ای هم دیده شدن که احتمالاً به هم متصلن و یه سیستم واحد گازی عظیم رو شکل میدن. از طرف دیگه تجربه قبلی ما با میدان پارس جنوبی نشون داده که یک کشف اولیه میتونه ده‌ها سال ادامه داشته باشه، هم از نظر حفاری هم از نظر تولید. حالا با تکنولوژی‌های جدید حفاری این امید وجود داره که بشه به عمق‌های بیشتری رسید و منابع بیشتری بیرون کشید. نکته مهمتر اینه که خیلی از میدان‌های گازی وقتی به مرحله توسعه میرسن تازه قسمت‌های جدیدتری ازشون کشف میشه. بنابراین بعیده که خیام فقط یه پروژه چند ساله باشه. با توجه به موقعیتش توی خلیج فارس و نزدیکی اون به زیرساخت‌های انرژی، همه چی داره میگه که خیام میتونه تا دهه‌ها برای ایران گاز تولید کنه. خلاصه اینکه میدان خیام فقط یه نقطه روی نقشه نیست، یه مسیر طولانیه که تازه اولین قدمش برداشته شده. برداشت از میدان گازی خیام فعلا توی مرحله برنامه‌ریزی اولیه است. وقتی یه میدان گازی تازه کشف میشه، اولین کاری که انجام میدن اینه که مطالعات ژئوفیزیکی روش انجام میدن و بعدش حفاری‌های اکتشافی و مدل‌سازی‌های زمین شناسی تا از طریق اونها دقیق‌تر بدونن که چقدر گاز اونجا وجود داره و حتی بفهمن که تا کجای زمین باید استخراج کنن. ولی سختی‌هایی هم تو این کار وجود داره. معدن گازی خیام چون در آب‌های خلیج فارس قرار داره، کارو کمی پیچیده‌تر میکنه. طبق اخبار رسمی مطالعات توسعه‌ای گفته شده که توی همین 1-2 سال آینده این برنامه‌ریزی‌ها تموم میشه و بعدش ساخت سکوهای دریایی، تجهیزات حفاری و خطوط لوله‌ای انتقال گاز آغاز میشه. معمولاً از زمان کشف تا شروع اولین تولید یک گاز بین 3 تا 7 سال طول میکشه. اما چون ایران قبلا زیرساخت‌های خوبی توی خلیج فارس ساخته، ممکنه این زمان کوتاه‌تر باشه. مخصوصاً که فاصله میدان خیام تا تأسیسات پارس جنوبی خیلی کمه و میشه از همون امکانات استفاده کرد و سریعتر کار رو جلو برد. اگه همه چیز طبق برنامه پیش بره، احتمالاً برداشت اولیه از این میدان بین سال 1406 تا 1408 شروع میشه. در این مدت زمانی همزمان با ساخت سکوها، آزمایش‌های پرفشار و طراحی تأسیسات انتقال گاز هم انجام میگیره. خلاصه اینکه خیام هنوز گاز نداده، اما موتور پروژه روشن شده و در حال حرکت به سمت یه فاز اجرایی جدیده. میدان گازی خیام یه اتفاق خیلی مهم برای اقتصاد ایرانه. فقط تصور کن که 260 میلیارد متر مکعب گاز طبیعی توی اعماق خلیج فارس خوابیده و منتظر استخراجه. این عدد انقدر بزرگه که میتونه سالها سوخت میلیون‌ها خانواده، کارخونه و نیروگاه رو تامین کنه. اگه حتی نیمی از این گاز به مرحله فروش برسه، میلیاردها دلار درآمد نصیب کشور میشه. این یعنی افزایش صادرات گاز، ورود ارز خارجی و تقویت پول ملی. از طرف دیگه توسعه این میدان گازی باعث اشتغالزایی وسیع میشه. صدها نفر توی مراحل حفاری، ساخت سکوها، خطوط لوله‌ها، ایستگاه‌های گازی و حتی پالایش مشغول به کار میشن.
صنایع پایین دستی مثل پتروشیمی ها از این گاز استفاده میکنن و محصولاتشون رو صادر میکنن. الان همین جوریش هم بازار جهانی دنبال گاز جایگزین برای روسیه است و ایران اگه بتونه به موقع وارد عمل بشه سهم خوبی میبره. خیام یه برگ برنده است، هم برای استان بوشهر هم برای کل اقتصاد کشور. میتونه به کاهش وابستگی به نفت کمک کنه و یه منبع پایدار درآمدی بسازه که سالها ادامه دار باشه، مخصوصا اگه مدیریت درستی پشتش باشه، وگرنه مثل تمام فرصت‌های از دست رفته دیگه باید این یکی رو هم تماشا کنیم. خلاصه اینکه خیام فقط یه کشف زمین شناسی نیست، یه فرصت اقتصادی بزرگه که میتونه ایران رو توی بازار انرژی دنیا یه پله بالاتر ببره. گاهی یک کشف فقط یه منبع جدید انرژی نیست، بلکه یه اعلام حضوره. میدان گازی خیام دقیقاً همینه. این کشف یه جور پیام مستقیم به دنیای امروز است، به کشورهایی که ایران رو دست کم گرفتن و حتی به کشورهایی که فکر می‌کردن سهم گازی ایران تموم شده. خیام یعنی هنوز برگ‌های برنده زیادی توی زمین ایران پنهونه. یعنی ایران فقط توی گذشته تاریخی و فرهنگی غنی نیست، توی انرژی آینده هم میتونه نقش اول رو بازی کنه. دنیا الان توی بحران گازه. خیلی از کشورها دنبال جایگزینی برای منابع قدیمیشون هستن. درست توی همین زمان ایران با خیام یه صدای بلند به بازار جهانی میفرسته و یعنی ایران هنوز حرفایی برای گفتن داره. این میدان فقط 260 میلیارد متر مکعب گاز نیست، یه فرصت تازه برای ایرانه که خودش رو به جهان ثابت کنه. و اگه هنوز سوالی داری یا میخوای بیشتر بدونی، حتما یه سری به توضیحات این ویدیو بزن. منابع معتبر این پروژه اون پایین در بخش توضیحات نوشته شده تا بدونی که همه چی واقعی و مستنده. ممنونم که تا آخرین ویدیو با من همراه بودید. اگه دوست داشتین و حس کردین که این محتوا ارزش دیدن داره، فقط کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنید و یه لایک کوچیک بزنید تا بدونیم که این راهو داریم درست میریم. و تا ویدیوی بعدی، بدرود.